دنیای باستان پر از شگفتی و رمز و رازه. باستانشناسان گاهی به اکتشافاتی دست پیدا کردند که نه تنها از نظر تاریخی شگفت انگیزن، بلکه به شدت عجیب و غریب و حتی ترسناک هستند. مثل اسکلت هایی که در داخل گور قفل شدن و یک تیغ دور گردنشون بسته شده، و یا کشف بقایای بلند قدترین فرعون مصر باستان که یک غول واقعی بوده و چند یافته دیگه که مرزهای علم تاریخ و باستانشناسی رو به چالش میکشن. تا انتهای این ویدیو همراه من باشید تا با شکل دیگه ای از اکتشافات تاریخی روبرو بشین که تصورش رو هم نمی‌کردید. و اگر از دیدنش لذت بردید و براتون نکته جدید و مفیدی داشت، لطفاً لایک ویدیو فراموش نشه و به ویدیوهای دیگه کانال هم سری بزنید. و اما کشف اول. باستانشناسان در لهستان یکی از وحشتناکترین اجساد یافته شده تا به حال رو کشف کردند. در دهکده پین، محققان دانشگاه نیکولاس کوپرنیک بقایای اسکلت زنی از قرن 17 رو کشف کردند که به شکل غیرعادی دفن شده بود. این زن در داخل قبرستان فقط دفن نشده بود، بلکه انگار در داخل قبر زندانی شده بود. اون با داسی که به دور گردنش قرار گرفته بود در خاک محکم نگه داشته شده بود. این تیغه از ابزار کشاورزی رایج در قرن 17 برداشته شده بود و طوری دور گردنش قرار داده شده بود که اگر اون ناگهان بعد از دفن زنده میشد و سعی میکرد از قبر بیرون بیاد، گردنش توسط اون تیغه قطع بشه. اما این همه ماجرا نبود. پای این زن هم با یک قفل معمولی و ابتدایی بسته شده بود تا اون رو در قبر زندانی کنه و نگه داره. محققان معتقدند تنها توضیح منطقی برای این دفن غیر عادی اینه که مردم محلی تصور میکردن اون یک خوناشامه. این زن هر کی که بوده، به نظر میرسه مردم اونقدر وحشت زده بودن که هر اقدامی رو برای اطمینان از عدم بازگشت اون از دنیای مردگان و حمله نکردن به اونها وقتی که در خوابن انجام میدادن. ترس از خوناشام‌ها از قرن 11 در اروپای شرقی رایج بود. جوامع کشاورز به خرافات عجیب اعتقاد داشتند، از جمله به وجود موجوداتی مثل هیولاهای خونخوار. گاهی فقط کافی بود یک نفر رفتار متفاوتی داشته باشه تا به عنوان یک خوناشام یا تسخیر شده توسط شیطان و یا جادوگر شناخته بشه. وقتی که همچین افرادی می‌مردن، بدن اونها رو مصلح و تکه تکه می‌کردن تا از زنده شدن دوباره اونها جلوگیری کنن. یک تیم از محققان در میلان ایتالیا موقع بررسی بقایای 56 اسکلت که در زیر میدان سنت آمبروجیو دفن شده بودند به کشف هولناکی دست پیدا کردند. این اجساد متعلق به دوره‌های تاریخی مختلفی بودند، از دوران امپراتوری روم 2000 سال پیش تا حدود 500 سال قبل از امروز. اما یکی از این اسکلت ها با همه متفاوت بود. این اسکلت متعلق به جوانی بود که در سنی بین 17 تا 20 سالگی و بین سالهای 1290 تا 1430 میلادی به طرز وحشیانه‌ای اعدام شده بود. اون قربانی شکنجه‌ای به نام چرخ شکننده بود. محققان در ابتدا زمانی متوجه غیر عادی بودن این اسکلت شدن که جراحات زیاد اون رو دیدن و دیدن که استخوان‌های بلند دست‌ها و پاهای اون به شدت شکستن، به طوری که انگار اون رو در زیر یک غلطک غول‌پیکر له کردن. علاوه بر اون جراحات شدیدی روی صورت، یک زخم ناشی از ضربه به ستون فقرات و چندین شکستگی در پشت جمجمه‌اش داشت. این شواهد نشون میداد که اون به دستگاه شکنجه قرون وسطایی معروف به چرخ بسته شده بوده. این یک روش اعدام فوق‌العاده وحشیانه بود. قربانی رو روی یک چرخ گاری میبستن و بعد جلاد با چماق دستها و پاهای اون رو میشکست و وقتی اندامهای فرد مثل رشته‌های پاستا نرم و خرد میشد، اونها رو از بین پره‌های چرخ عبور میدادن و بعد چرخ رو بر روی یک تیرک بلند
بالا می بردن و قربانی رو با ضربات چاقو می زدن و رها می کردن تا خودش بر اثر خونریزی بمیره. این شکنجه معمولاً در ملأ عام و در برابر چشمان تماشاچیان انجام می شد. گروهی از باستانشناسان در هنگام کاوش در کاخی قدیمی در شهر آواریس مصر به کشف عجیبی دست پیدا کردند. اونا 4 گودال رو در زمین پیدا کردند که مجموعاً 16 دست قطع شده در داخل اونها قرار داشت. این گودال ها درست مقابل اون چی که محققان معتقدند سالن تاج و تخت پادشاه بوده کنده شده بودند. یعنی درست در مقابل تخت سلطنتی فرمانروای محلی حدوداً 3600 سال قبل. اما این ماجرا هنوز ترسناکتر هم میشه. همه دست‌های کشف شده دست راست بودند و حتی یک دست چپ هم در بین اونها پیدا نشد. مانفرد بیتاک مدیر پروژه اعلام کرد که این دست‌ها خیلی هم بزرگ بودند و برخیشون حتی به طرز خیلی عجیبی بزرگ بودند. این افراد هر کسی که بودند دستان خیلی عظیمی داشتند و به یک دلیلی فقط دست راست اونها رو بریدند و داخل این چاله ها انداختند. مصرشناسان بعد از تحقیق بیشتر به این نتیجه رسیدند که در زمان دفن این دست‌ها پادشاه خیان بر آواریس حکومت می‌کرده و این دست‌های چال شده احتمالاً بخشی از یک سنت مصری بودند که تا قبل از این فقط در متون و آثار هنری باستانی دیده شده بودند. طبق این رسم یک سرباز دست راست دشمن خودش رو قطع کرده و در ازای تقدیم اون دست به پادشاه از پادشاه طلا دریافت می‌کرده. هر چقدر که سرباز مهارت بیشتری در جنگیدن داشت، با کشتن بیشتر و بریدن دستان بیشتر پول بیشتری به دست می آورد. این رسم جنگ را به یک تجارت سودآور تبدیل کرده بود و احتمالاً حرفه سربازی و یا مزدور بودن رو جذابتر می کرد. ساناخت غولی بود که حدوداً 1000 سال قبل از رامسس دوم بر مصر حکومت می کرد. اون همواره یک شخصیت اسرارآمیز و مرموز بوده، چون باستانشناسان فقط اسم اون رو میدونن و اطلاعات دقیقی از زمان سلطنتش ندارن و فقط میدونن که حدوداً 5000 سال پیش بوده و حتی هیچ گونه سوابق مکتوبی هم در مورد این که اون حتی چطور پادشاهی بوده هم در دسترس نیست. تنها چیزی که درباره وجود داشتن اون مشخصه کشف مهرهایی با نام اون در ابیدوس مصر در سال 1901 میلادیه. ظاهراً بقایای اون در روستای کوچک بیت خلاف کشف شد. هرچند مشخص نیست که این اسکلت واقعاً متعلق به اون باشه و فقط استخوان‌های شخصی پیدا شد به همراه قطعاتی که نام ساناخت روشون وجود داشت و این گور هرگز به صورت رسمی به اون نسبت داده نشد. برخی از شواهد نشون میدن که این مقبره ممکنه متعلق به یک مقام بلندپایه و یا حتی یک ملکه بوده باشه. اما چیزی که این کشف رو خاص میکنه کشف اسکلت یک مرد بسیار قد بلند در این قبره. محققان تخمین میزنن که قد اون حدوداً 186 سانتی متر بوده که در مقایسه با میانگین قد مردان مصر باستان که به گفته باستانشناس و پزشک معروف چارلز اسمایرز حدوداً 5 فوت و 6 اینچ یا 167 سانتی متر بوده، یعنی اون اسکلت متعلق به یک غول واقعیه. این فرد اگر فرعون بوده باشه احتمالاً بلند قدترین فرعونیه که تاکنون بر مصر باستان حکومت می‌کرده. برخی حتی حدس میزنن که اون ممکن از نسل نژادی از غول‌ها باشه که ریشه اونها به دوران ما قبل تاریخ برمیگرده. در سال 2006 میلادی باستانشناسان چینی اسکلتی رو کشف کردند که از نظر ابعاد بسیار شگفت‌انگیز بود. این کشف در حین حفاری در یک محوطه ما قبل تاریخی در استان شانگسی انجام شد. بررسی‌های علمی نشون داد که این اسکلت متعلق به دوره فرهنگ لانگشان بین 4400 تا 4000 سال پیش بوده. اما اونچه که این کشف رو عجیب تر کرد قد این فرد بود. بر اساس ویژگی‌های اسکلت
باستانشناسان تونستن مشخص کنن که اون یک جوان 16 تا 18 ساله بوده و حدوداً 190 سانتی متر قد داشته و این یعنی بسیار بلندتر از هر اسکلت دیگه‌ای که در منطقه کشف شده بود. طبق مقاله‌ای که توسط دانشگاه کمبریج منتشر شد، این اسکلت غول لانگشان نام گرفت و به عنوان بلند قدترین اسکلت انسان پیدا شده از چین ما قبل تاریخ ثبت شد. هنوز مشخص نیست که این غول از کجا اومده و آیا افراد دیگه‌ای هم شبیه اون وجود داشتن یا اینکه اون تنها یک مورد استثنای بیولوژیکی بوده. پژوهشگران معتقدند که اون به یک نژاد کاملا متفاوت از غول‌ها تعلق داشته. نژادی که برخی ویژگی‌های مشترک با مردمان امروزی جنوب آسیا داشته، اما احتمالاً خیلی قدیمی‌تر بوده. شاید گروهی حاشیه‌ای از انسان‌ها که به دلایلی تا ابعاد خیلی غول‌پیکری رشد کردند. و اما عجیب‌تر این که باستانشناسان 3 سوراخ عجیب در سمت راست استخوان جمجمه اون پیدا کردند، درست شبیه به حفره‌های یک توپ بولینگ. اما هیچ کس تا به حال نتونسته بفهمه که این سوراخ‌ها چرا ایجاد شدن. همه چیز درباره غول لانگشان همچنان یک معما باقی مونده. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید و لایک ویدیو و سابسکرایب کانال فراموش نشه. با آرزوی دانش روزافزون.